ورم کردن پاها یک مشکلیه که خیلی شایع و دلایل متفاوتی میتونه باعث به وجود اومدنش بشه. تو این ویدیو من میخوام راجع به دلایل شایع ورم کردن پاها صحبت کنم و راهکارهای ساده و آسونی رو برای برطرف کردن این مشکل بهتون معرفی کنم. پس توی ادامه ویدیو با من همراه باشید. سلام میکنم بهتون، خیلی خوش اومدید. دکتر نیما هستم. ورم کردن پاها میتونه خیلی زندگی ما رو تحت تاثیر قرار بده، به خاطر اینکه باعث افزایش سایز پاهامون میشه. اگه ورم زیاد باشه راه رفتن رو میتونه برامون سخت کنه. از علائم دیگه‌اش کشیده شدن پوست و براق شدن پوسته و ممکنه که باعث بشه ما نتونیم راحت کفش بپوشیم و باعث زخم شدن پا هم بشه. یکی از معایناتی که ما برای تشخیص ورم پا انجام میدیم اینه که در ناحیه ساق پا با 2 انگشت فشار میدیم و اگر یک فرورفتگی ایجاد بشه و این فرورفتگی بعد از برداشتن انگشت باقی بمونه، اینجاست که ما میگیم این پا ورم داره یا توش آب جمع شده. اما یه توضیح کوتاه بدم که چی میشه که ورم ایجاد میشه. اگر بخوام خیلی خلاصه توضیح بدم، اگر قلبمون رو به عنوان یک پمپی در نظر بگیریم که خون رو ارسال میکنه و بعد دوباره دریافت میکنه، وقتی که خون وارد سیاه رگ ها میشه حرکت میکنه به سمت پاهامون و در یک نقطه تبادل مواد غذایی و اکسیژن و مابقی گازها انجام میشه و بعد توسط سیاه رگ خون به قلب برمیگرده. اما تو همین نقطه ای که تبادل مواد غذایی و گازها داره انجام میشه، یک سری مواد دیگه مثل آب هم میتونن وارد یا خارج از رگ بشن. یک سری از دلایلی که در ادامه بیشتر توضیح میدم میتونن باعث بشن که آبی که در خون هست از عروق خارج بشه و بیاد توی مایع میان بافتی و اونجا تجمع پیدا کنه. یکی از شایع ترین دلایلی که باعث ورم پاها میشه ضربه یا آسیب دیدگیه که احتمالاً هممون تجربهش کردیم. وقتی ضربه به بدن ما وارد میشه و آسیب میبینه، یک سری فاکتورهای شیمیایی بدن ترشح میکنه که این فاکتورها باعث گشاد شدن عروق، افزایش خون رسانی به اون ناحیه و تورم میشن. هدف بدن از این کار اینه که بهبود رو سریعتر کنه و با عواقب اون ضربه مقابله کنه، اما به هر حال میتونه باعث ایجاد ورم بشه. اگر میخواید بدونی که در یک آسیب دیدگی چطور به بهترین شکل با مفصل آسیب دیده‌تون برخورد کنید و چه کارهای درمانی رو انجام بدید یا اینکه چطور ورمش رو کمتر کنید، من یه ویدیو خیلی خوب ساختم، لینکش رو توی دسکریپشن میذارم، میتونید اون رو نگاه کنید. نکته مهم اینه که ورمی که ناشی از آسیب دیدگی یا ضربه باشه معمولا یک طرفه و در اون ناحیه است. یکی از شایع‌ترین علت‌هایی که باعث ورم 2 طرفه میشه بارداریه. در بارداری به خاطر تغییرات هورمونی که ایجاد میشه، مقدار خون و مقدار آبی که در خون هست و در عروق هست کلا یه تغییراتی میکنه که احتمال ایجاد ورم رو در پاها بالاتر میبره. به علاوه این بچه میتونه فشار بیاره روی سیاه رگ‌های ما و باعث بشه که برگشت خون به قلب دچار اختلال بشن و کمتر صورت بگیره و این هم میتونه باعث ورم بشه. از کارهایی که خانم‌های باردار میتونن انجام بدن، یکی این خوابیدن به پهلوه که باعث بشه فشار کمتری روی عروق بیاد و استفاده کردن از جوراب‌های واریس، استفاده کمتر از نمک و بقیه راه‌های مراقبتی که در آخر ویدیو توضیح میدم. عامل بعدی داروها هستن. داروها در کنار فواید خیلی زیادی که دارن، یک سری عوارض هم ممکنه داشته باشن. یک سری از گروه‌هایی از داروها هستن که احتمال ایجاد عارضه ورم توشون بیشتره. یک دسته از این داروهای ضد افسردگی هستن. یک دسته دیگهشون داروهایی هستن که برای کنترل قند در افراد دیابتی تجویز میشه. داروهای ضد التهاب استروئیدی، یعنی همون کورتون ها، و داروهای ضد التهاب غیر استروئیدی مثل داروهای مسکنی که خیلی استفاده میکنیم مثل ایبوپروفن، ملوکسیکام، دیکلوفناک، ناپروکسن. اینها میتونن باعث ایجاد ورم بشن. به علاوه این داروهای هورمونی مثل استروژن و تستوسترون هم میتونن باعث ورم پاها بشن و یک دسته دارویی دیگه به نام کلسیم چنل بلاکرها که برای کنترل فشار خون استفاده میشه و نمونه معروفش که خیلی هم استفاده میشه آملودیپینه، اونها هم میتونن باعث تورم پا بشه. اگر دارویی باعث ورم پای شما شده باشه، به احتمال خیلی زیاد این ورم 2 طرفه خواهد. یک عامل دیگه که میتونه باعث ورم پاها بشه عفونت ها هستن. این عفونت میتونه در هر جایی از اندام تحتانی باشه، مثل پوست، مثل عضلات، مثل ناخن یا مثل استخوان ها. جایی که عفونت کرده باشه معمولاً قرمز، گرمتره،
تورم داره و همه اینا به خاطر خونرسانی بیشتریه که بدن برای مقابله با اون عفونت میخواد انجام بده. در این شرایط نیاز به مصرف آنتیبیوتیک توسط پزشک و متخصص هستش که حتما باید مراجعه کنید. یک عامل خیلی شایع که میتونه باعث ورم و ادم پاها بشه نارسایی عروقیه. سیاه رگ‌های ما دارای دریچه‌های لانه کبوتری هستند. دریچه لانه کبوتری به شکلیه که بسته میشه و اجازه نمیده که خون به سمت پایین حرکت کنه و در واقع برای مقابله با جاذبه به سیارک‌های ما کمک میکنه. اما به مرور زمان با زیاد شدن سن یا به خاطر داشتن یک لایف استایل نادرست ممکنه که این دریچه ها خراب بشن و قدرت عملکردشون رو از دست بدن که باعث به وجود اومدن رگ‌های واریسی میشه و میتونه باعث ورم در پاها بشه. برای این افراد خیلی توصیه میشه که از جوراب‌های واریس استفاده کنن. اگر رگ‌های واریسی دارید که باعث ورم پاتون میشه و دوست دارید که با یک ورزش خیلی ساده در مدت کمی به بدنتون توی پمپ کردن خون به سمت بالا کمک کنید، من یه ویدیو اخیراً راجع به یه ورزش فوق‌العاده ساختم که لینکش رو توی دسکریپشن میذارم، حتما ببینید. این ورزش هم میتونه باعث گردش خون بیشتر بشه و هم میتونه قدرت ذهنتون رو خیلی بالاتر ببره، پس از دستش ندید. یکی از علتهای ورم پا که اورژانسیه و خیلی هم مهمه وجود لخته‌های عروقی یا دیویتیه. دیویتی معمولا در افراد جوان رخ نمیده، به صورت ناگهانیه، به صورت یک طرفه است معمولا، مگر اینکه خیلی بدشانس باشید و هر دو پاتون با هم دچار لخته عروقی شده باشه که خیلی بعیده. باعث قرمزی اندام میشه، معمولا درد داره و میتونه همراه با تب هم باشه. اگر این علائم رو داشتید به همراه ورم پا، سریعا بهتره که به یک اورژانس مراجعه کنید. یکی از عوامل شایع که باعث ورم دو طرفه در پا میشه نارسایی‌های قلبیه. اگر قلبتون مشکل داشته باشه و نتونه خون رو به خوبی پمپ کنه و از طرف مقابل دریافت کنه، میتونه باعث جمع شدن آب در پا بشه. ناتوانی کلیه ها هم میتونه باعث جمع شدن آب در پاها بشه، به خاطر اینکه کلیه ها یک عضو کلیدی هستند در تنظیم فشار خون، در تنظیم پروتئین ها و در تنظیم الکترولیت ها که هر کدوم از اینها اگر از بالانس خارج بشه باعث جمع شدن آب در پاها میشه. ناتوانی کلیه باعث ایجاد ورم در هر دو پا میشه. یک عضو دیگه هم که ناتوانیش باعث ادم در هر دو پا میشه کبده. کبد نقش خیلی مهمی در تولید پروتئین، به خصوص پروتئین آلبومین داره و پروتئین آلبومین کارش اینه که یکی از کارهای مهمش اینه که مایع یا اون آب رو در داخل رگ نگه داره. در نتیجه اگر شما مشکل کبد داشته باشید و این پروتئین به مقدار کافی ساخته نشه، آب از عروق میتونه فرار کنه و وارد پاها بشه و اونجا تجمع پیدا کنه. یک ماده که مصرفش میتونه باعث ایجاد ورم در پاها بشه الکل. الکل معمولا وقتایی مصرف میشه که مردم به مدت زیادی میخوان سرپا بمونن و خود این یک عامل ایجاد ورمه. معمولا الکل رو با چیزهای شور مصرف میکنن، در نتیجه نمک زیادی وارد بدن میشه و خودش هم ویژگی داره که باعث جمع شدن آب در بدن میشه. همه این عوامل باعث میشه که مایع در بدن تجمع پیدا کنه و در نهایت در پاها جمع بشه. کار کردن در هوای گرم هم میتونه باعث ورم پا بشه. وقتی که هوا گرمه، عروق خودشون رو باز میکنن که یک تبادل دمایی رو انجام بدن و بتونن بدن رو خنک کنن. همین عامل میتونه باعث ورم کردن پاها بشه. در نتیجه اگر مجبورید توی آب و هوای گرم کار کنید، از کفش‌های استفاده کنید که تهویه خوبی داشته باشن. میتونید از جوراب واریس استفاده کنید و حتما به مقدار کافی آب مصرف کنید. اگر میخواید بدونید که چطور و چه مقدار آب مصرف کنید که گرمازده نشید توی هوای گرم، یه ویدیوی خوب راجع به این مورد ساختم، لینکش رو میذارم توی دسکریپشن، بعداً نگاه کنید. اما میخوایم بریم سراغ راهکارهایی که خیلی میتونه بهتون کمک کنه. اما اگه تا اینجا از ویدیو خوشتون اومده، لایک رو بزنید که ویدیو به افراد بیشتری نشون داده بشه. اگه سابسکرایب نکردید، سابسکرایب کنید که یک حمایت رایگان از منه و اگر دوست دارید از من حمایت مالی کنید، میتونید از دکمه سوپر تانکس استفاده کنید. مهمترین نکته اینه که نظرات و مخصوصا تجربیاتتون رو توی بخش کامنت ها با من و بقیه به اشتراک بذارید. کارهای بسیار ساده و موثری برای درمان ورم پا میشه انجام داد. یکی از این کارها استراحت دادن به پاست. اگر زیاد فعالیت کردید یا زیاد سرپا موندید، استراحت کنید. یکی از مهمترین کارها اینه که پاهاتون رو بالاتر از سطح قلب و قفسه سینه‌تون قرار بدید که این کار باعث میشه که جاذبه اون آب و مایع اضافه رو به سمت قلب بکشونه. از جوراب‌های واریس میتونید استفاده کنید. جوراب‌های واریس در
مدل ها و سایز های مختلف موجوده. اگر جنس خوبش رو تهیه کنید میتونید مدلی رو انتخاب کنید که تهویه خوبی هم داشته باشه و اذیتتون نکنه. این جوراب ها واقعا کمک کننده هستن، مخصوصا برای کسایی که میخوان زیاد سرپا بمونن. من خودم وقتی که شیفت های طولانی داشتم و پام ورم میکرد و درد میگرفت از جوراب واریس استفاده میکردم و واقعا بهم کمک میکرد. جوراب های واریس به خصوص برای زمان حاملگی هم خیلی خوبن و لازم نیست که در کل طول روز بپوشیمشون. میتونیم صبحها تا عصرها استفاده کنیم و بعد که شب میشه و میخوایم بخوابیم اونا رو در بیاریم. یکی دیگه از کارهایی که میتونیم انجام بدیم گذاشتن پاها در آب سرده که باعث منقبض شدن عروق میشه و میتونه خون رو به سمت بالا پمپ بکنه. کاهش وزن، ورزش کردن و ماساژ پا هم از عوامل دیگری هستن که میتونن خیلی کمک کننده باشن. مخصوصا ورزش کردن و کاهش وزن باعث افزایش سلامت عروقی میشه. اگر همه این راهکارها رو استفاده کردید اما ورمتون از بین نمیره یا به صورت مکرر ایجاد میشه، حتما به دکتر مراجعه کنید تا تحت یک معاینه و بررسی قرار بگیرید. امیدوارم که این ویدیو بهتون کمک کرده باشه و دوستاتون بفرستید. مرسی که تا اینجا با من همراه بودید و خدا نگهدار.